سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزش نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیو می‌خوایم در مورد سورس نت صحبت کنیم و اون رو توی روتر میکروتیک پیکربندی کنیم. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. قبل از اینکه در مورد نت یا همون نتورک ادرس ترنسلیشن صحبت کنیم، من می‌خوام در مورد این صحبت کنیم که چرا اصلا نت به وجود اومد و چرا ما به نت احتیاج داریم. علتی که نت به وجود اومد این بود که آدرس های آی پی ورژن 4 رو به اتمام بودن. حالا یکی ممکنه بگه که آدرس های آی پی ورژن 4 تعدادشون که خیلی زیاده، 2 به توان 32 تا که چیزی بیشتر از 4 میلیارد آدرس آی پی میشه ما داریم. چرا اینقدر زود این آدرس ها تموم شدن؟ چند تا دلیل برای این وجود داره. یکیش اینه که آدرس های آی پی ورژن 4 خیلی بد تخصیص داده شدن. به عنوان مثال ما الان دانشگاهایی توی آمریکا داریم که شاید 20,000 تا دانشجو نداشته باشن اما 16 میلیون تا آدرس آی پی دارن. از اون طرف هم کشورهایی داریم که برای کل کشور شاید 1000 تا آدرس آی پی نداشته باشن. از بین این بیشتر از 4 میلیارد تا آدرس آی پی هم یه سری آدرس آی پی هم برای مواردی اختصاص داده شده بود و رزرو شده بود که هیچ وقت از اونها استفاده نشد. یه علت دیگه‌ش هم این بود که تو سال 1980 اینها که داشتن استاندارد آی پی ورژن 4 رو می‌نوشتن و آدرس اسپیس و 32 بیت در نظر گرفتن، هیچ وقت فکر نمی‌کردن این تعداد وسیله توی دنیا وجود داشته باشه. اما الان هر فرد رو اگه نگاه کنین چند تا وسیله داره، کامپیوتر داره، لپتاپ داره، موبایل داره که هر کدوم از اینها اگه یه آدرس آی پی لازم داشته باشن تعداد خیلی بیشتر از 4 میلیارد تا آدرس آی پی میشه. حالا که آدرس های آی پی ورژن 4 کم بودن، باید یه راه حلی برای این مشکل پیدا می شدش. 2 تا راه حل ارائه شد. یه راه حل کوتاه مدت بود که همین نت یا نتورک ادرس ترنسلیشن بود که ما تو این ویدیو در موردش صحبت می‌کنیم. راه حل بلند مدت هم آی پی ورژن 6 بود که بحث ما تو این درس نیست، اما ممکنه بعداً در مورد آی پی ورژن 6 هم صحبت کنیم. حالا بریم سراغ نت یا همون نتورک ادرس ترنسلیشن که یک روشیه که از طریق اون سورس آی پی یا دستینیشن آی پی یک پکت رو ما تغییرش میدیم. به عبارتی مبدأ یا مقصد پکت رو ما تغییرش میدیم. اگه ما یه پکت رو اینجا در نظر بگیریم که سورس ادرس داره، سورس آی پی ادرس و دستینیشن آی پی ادرس داره، توی نت که 2 مدل نت داریم روی اینها یه سری تغییراتی اعمال میشه. توی سورس نت میاد سورس ادرس پکت عوض میشه و توی دستینیشن نت که توی ویدیوی بعدی در موردش صحبت میکنیم دستینیشن پکت عوض میشه. اگه ما یه شبکه‌ای به این شکل داشته باشیم که توی اون پی سی ما آی پیش به عنوان مثال اینجا هست 192.168.2.2، گیتویش هست 192.168.2.1 که یک آی پی ادرسی است که روی اتر 2 روتر ست شده و روتر ما رو اتر یکش یه آدرس آی پی پابلیک داره که اینجا به عنوان مثال از 80.22.1.1. ما میدونیم که آی پی سی ما اینجا یه آی پی که اصطلاحاً میگیم آی پی رنج پرایوته. آی پی رنج پرایوت 3 تا دسته هستن که ما اینجا میبینیم رنج 10 رو داریم 10.0.0/8 که میشه 10.0.0 تا 10.255.255.255 172.16.0/12 که میشه 172.16.00 تا 172.31.255.255. این 31 مهمه چون من خیلی موقع دیدم که به اشتباه یه عده میرن به عنوان مثال 172.32 یه چیزی رو به عنوان آی پی پرایوت تو شبکهشون ست میکنن در حالی که اون یه آی پی پابلیک هستش. و رنجی که خیلی از ماها بیشتر دیدیمه 192.168.0.0/16 که میشه از 192.168.0.0 تا 192.168.255.255. اینها رنج های پرایوت هستن و هر کس میتونه توی شبکه داخلیش برای سیستماش از اینا استفاده کنه. به عنوان مثال من تو لن خونم دارم، تو لن شرکتم از این آدرس ها دارم، شما دارین، هر کس دیگه تو دنیا هم ممکنه داشته باشه. یعنی به جای اینکه اومده باشن برای هر سیستم یه آی پی پابلیک در نظر گرفته باشن، این رنج ها رو اومدن به عنوان رنج های پرایوت تعریف کردن و گفتن لزومی نداره اینها یونیک باشه، هر کسی میتونه از اینها استفاده کنه توی دنیا. حالا که هر کس میتونه از این رنج های پرایوت استفاده کنه، فقط یه شرطی وجود داره. وقتی که پکت رو میخواد از شبکه داخلی خودش بفرسته به سمت اینترنت، باید روی روتری که تو شبکهش داره اینها رو نت کنه. یعنی بیاد آدرس های پرایوتش رو مخفی کنه و اینو با اون آدرس پابلیکی که روی روترش داره با اون بفرسته سمت اینترنت. چون اگر پکتی با این سورس ها وارد اینترنت بشه،
ممکنه پرووایدرهایی که تو طول مسیر دارن این پکت رو دراپ کنه و اصلا به مقصد نرسه، و یا حتی اگه پرووایدرها اینو دراپ نکنن و این پکت به مقصد برسه و اون سروری که اینو دریافت میکنه حتی اینو جواب بده، بخواد جوابو برگردونه، میفرسته به روتر بالا دستش. توی مسیر برگشت مسیری براش پیدا نمیشه، چون این آدرس های یونیک یا یکتایی نیستن که بگیم این رنج الان مختص مثلا شماست یا مختص منه. برای همین تو اینترنت براشون مسیری پیدا نمیشه که این جواب به سمت شما برگرده. گفتیم روتری که توی لبه شبکه قرار داره وظیفه اینو داره که سورس نت رو انجام بده و سورس پکت رو اگر رنج پرایوت باشه تغییرش بده به آدرس پابلیکی که خودش داره. بیایم اینجا یه پکت رو در نظر بگیریم. فرض کنیم سیستم 192.168.2.2 میخواد یه پکتی بفرسته برای یه سروری تو اینترنت که آدرس آی پیش هست 555. یه پکت ایجاد کرده. سورس پورتش رو نگاه کنید، سیستم عاملی که روی پی سی هستش خودش رندوم جنریت کرده، اینجا گذاشته 3500. فرض میکنیم 555 هم یه وب سروره، پس این با دستینیشن پورت 443 کار داره که حالا تی سی پی هم هست. اینم اومده مشخص کرده. اینها اطلاعاتی است که تو پکت تو لایه ترانسپورت قرار داده شده. سورس آی پیش آدرس خودش هست 192.168.2.2. دستینیشن ادرسش هم هست 555. این پی سی این پکت رو ایجاد میکنه و میفرستش به سمت روتر که دیفالت گتویش باشه. روی این روتر ما اومدیم قبلا نت رو فرض میکنیم پیکربندی کردیم، پس این روتر براش مشخص شده که باید نت انجام بده وقتی پکتی میخواد ازش خارج بشه. روتر میاد چیکار میکنه؟ میاد یه جدول تشکیل میده. داخل جدول این اطلاعات رو میاد ثبت میکنه. میگه این سایت آی پی این پکت بوده 192.168.2.2، این سایت پورتش بوده 3500، اما آوتساید آی پی که من میخوام باهاش این پکت رو بفرستم سمت اون سرور 555 آی پی هست که خودم دارم و پابلیک میاد 80.22.1.1 رو جایگزین اون میکنه. آوتساید پورتش هم میذاره همون 3500. فرض میکنیم تغییرش نمیره. وقتی که این کارو کرد پکت عملا عوض میشه این پکت جدیدی که اینجا میبینیم. سورس آی پی میشه 80.22.1.1 و این پکت رو ارسال میکنه به سمت اون سرور 555. سرور 555 پکت رو میگیره، پردازشش میکنه، میخواد جوابو برگردونه. وقتی جوابو میخواد برگردونه جای سورس و دستینیشن پکت عوض میشه. یعنی الان سورس شده 555، دستینیشن شده کی 80.22.1.1. یعنی از دید اون سرور کسی که پکت رو فرستاده روتره و اصلا در مورد اون سیستمی که اونجا وجود داره بر اساس آدرس آی پیش اطلاعی نداره. جوابو میفرسته برای روتر این پکت رو دریافت میکنه، میره تو اون تیبلش نگاه میکنه، میگه اگه پکتی برای من اومد که دستینیشنش بود 80.22.1.1 که این خود منم، اگر پورتش بود 3500 دستینیشن پورتش بود 3500 جای سورس و دستینیشن پورت هم عوض کرد اون سرور. اینو باید تحویل کی بدم؟ بر اساس این تیبل بعد اونو تحویل 192.168.2.2 بدم، اونم روی پورت 3500. پس پکت رو میاد اینجا دستینیشن رو عوض میکنه، میذاره 192.168.2.2 و اونو تحویل اون پی سی میده که آدرسش 22 هستش. یه مقدار در مورد نت توی روتر میکروتیک صحبت کنیم. اگه بخوایم پیکر بندیش کنیم توی قسمت آی پی فایروال یه تبی داریم به اسم نت. تب اول فایروال هست، تب دوم نت هست، بعد اونجا این کار رو انجام بدیم. توی فایروال میکروتیک دو تا چین داریم، یکی SRC نت، یکی DSD نت، مخفف سورس نت و دستینیشن نت، که برای پیاده سازی نت از اونها استفاده میکنیم. رول هایی که توی نت نوشته میشه مثل رول هایی که تو فایروال نوشته میشه منطقشون همون ایفدنه. یه سری شرط ما داریم، یه قسمت اکشن داریم که شبیه همون دن تو برنامه نویسی. اگر این شرط ها برقرار بودن توی اون حالت این اکشن رو انجامش بده. رول های توی نت هم مثل رول هایی که تو فایروال داشتیم به صورت ترتیبی پردازش میشن و اولین رولی که با یه پکت مچ بشه رول های بعدی برای اون پکت چک نمیشن. ما اگه همون شکلی که در موردش صحبت کردیم و در نظر بگیریم بخوایم براش نت بنویسیم باید یه رول جدید ایجاد کنیم، بگیم چینمون SRC نته،
تو قسمت سورس ادرس میایم اون سابنتی که میخوایم براش نت انجام بشه، سورس نت انجام بشه رو مینویسیم. اگر اینجا چیزی ننویسیم یعنی هر آدرس آی پی. بهتره تو خیلی موارد اینو مشخص کنید. ما اینجا اومدیم گفتیم سورس ادرس باشه 192.168.20/24. میگیم یعنی اگر سورسش این بود. و یه شرط خیلی مهمی که باید همیشه سعی کنیم بذارین آوت اینترفیس برای سورس نت. و اگر آوت اینترفیسش اتر 1 بود، یعنی ترافیک خواست از اتر 1 خارج بشه، بعد توی تب اکشن میگیم اکشن src net بشه. به چه ادرسی؟ تو قسمت تو ادرس میگیم 80.22.1.1 که آی پی پابلیک این روتر باشه. یه آزمایش داریم ما اینجا. تو این آزمایش از ما خواسته شده که رول سورس نتمون رو روترمون چک کنیم و اگه نیاز هستش این رول رو ادیت کنیم تا تبدیل به یک رول خاص‌تر بشه. بریم با هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. من از طریق وینباکس به روترم وصل شدم. میرم تو قسمت آی پی فایروال. توی تب نت که تب دوم من هست نگاه میکنم. من قبلا یه رول نوشته بودم که اکشنش مسکیوریت هست. در مورد مسکیوریت هم یه مقدار صحبت میکنیم. من اینو باز میکنم، میرم تو تب اول جنرال. اینجا من گفته بودم چین src net out interface اتر 1 آپلینک. یعنی اگر ترافیک خواست از اتر 1 روتر من که آپلینک هم هست خارج بشه، بیا مسکیوریت کن. مسکیوریت یه نوع سورس نته. یه تفاوتی که با سورس نت داره، شما اگر این اکشن رو اینجا می اومدین میذاشتین src net یا سورس نت، تو قسمت تو ادرس باید مینوشتین چه ادرسی. من اگه آدرس های روترم رو چک کنم، آی پی ادرس رو اینجا بیارم، روی اتر 1 هم نگاه کنم که آپلینک هم هست 192.168.240. برای من چون نت داره تو چند مرحله انجام میشه، من مثلا آی پی های رنج 2 و رنج 3 رو نت میکنم با آی پی 63.240. بعد بالا دست دوباره یه روتری دارم که میاد این 63.240 یا بهتره بگم 192.168.63.0/24 رو اون میاد کلا به چی نت میکنه؟ با آدرس پابلیکی که روی خودش داره. بس من روی این روترم آدرس پابلیک ندارم. عملا دو مرحله داره روی تجهیزاتی که من تو خونه دارم نت انجام میشه. پس من اگه میخواستم به جای مسکیوریت اینجا اکشن رو بذارم src net، تو قسمت تو ادرس باید مینوشتم نتش کن به 192.168.63.240. اینو اپلای میکردم، میگفتم این کارو برای من انجام بده. اما یه موردی که اینجا وجود داره، اگه نگاه کنین این آدرس 63.240 برای من نوشته چی؟ دی، یعنی داینامیک. من اینو دارم از طریق DHCP دریافت میکنم از روتر بالا دستم. ممکنه من دفعه بعد که این روتر رو روشن میکنم، مثلا خاموشش کرده باشم روشن کنم و یا اون DHCP سروری که من دارم خاموش روشن بشه، یه آدرس دیگه به من اختصاص بده. مثلا بده 63.245 63.240 رو اختصاص نده. بعد تو اون حالت رولی که من اینجا نوشتم برای 63.240 گفتم به این نتش کن. اگر اون آدرس دیگه به من اختصاص داده نشه، این رول یه رول درستی نیستش. مسکیوریت میاد کار ما رو آسون میکنه. میاد میگه که آقا شما اینو بیار اکشن رو بذار مسکیوریت اگر آدرس داینامیکه و هر دفعه یه آدرس دریافت میکنی. من خودم میام چیکار میکنم؟ این سورس نت رو انجام میدم و تشخیص میدم به چه آدرسی اینو نتش کنم. از کجا تشخیص میده؟ اون میاد میگه که من میرم آی پی روت تو چک میکنم. آی پی روت میبینم اینجا که 000 رو تو داری میفرستی به 63.1 به عنوان مثال. اینجا از طریق چه اینترفیسی این احتمالاً انجام میشه؟ این احتمالاً از طریق اتر 1 هم انجام میشه که روی اتر 1 هم من آدرس 63.240 رو دارم. پس این میاد چیکار میکنه؟ از همین آدرس 63.240 خودش تشخیص میده که توی رنج 63.1 هست استفاده میکنه و سورس نت رو انجام میده. پس من اگه اینجا اپلای کنم، مسکیوریت همون یه سورس نته برای من که خودش آدرسی که باید با اون سورس نت انجام بده رو تشخیص میده و من اینجا لازم نیست دیگه آدرسی بنویسم. حالا من تو تب جنرال میتونم اینو خاص‌ترش کنم. یعنی تو قسمت سورس ادرس اگر من چیزی ننویسم مثل الان، یعنی هر آدرس آی پی، کسایی که از طریق وایرلس به من وصل میشن تو رنج 3 آی پی گرفتن، کسایی که از طریق کابل وصل میشن تو رنج 2 آی پی گرفتن، همه اینا نت میشن. من اگه بخوام برای اینها نت های مجزایی بنویسم، میتونم اینجا مشخص کنم. مثلا بگم یه رول نت می‌نویسم برای سورس های 192.168.20/24.
این میشه یه رول من. از این یه کپی میگیرم، اکشنش هم همون مسکیوریت میذارم باشه. اینجا میام یه رول دیگه مینویسم برای 3-0. حتی من اینجا میتونم رنج مشخص کنم، مثلا بیام بگم از IP 3.1 میخوام نت بشه تا خط فاصله بذارم تا 192.168.300. فرض کنیم من فقط به سیستم هایی که تو رنج 3.1 تا 300 هستن میخوام اینترنت بدم و به اونهایی که آدرس های بالاتر از این میگیرن نمیخوام اینترنت بدم، پس نیازی به نت ندارم. میتونم اینجا 2 تا رول داشته باشم که یکیش برای رنج 3 من باشه، یکیش هم برای سابنت 20/24 من باشه. ما قبلا در مورد ادرس لیست تو یک ویدیویی که لینکشو بالا میبینین صحبت کردیم. کار دیگه‌ای که من میتونم بکنم، میتونم اونهایی که میخوام بهشون اینترنت بدم و براشون نت رو انجام بدم، سورس نت رو، بیام توی ادرس لیست بنویسم. مثلا میام تو تب ادرس لیست و علاوه میزنم، یه اسم براش میذارم، مثلا مینویسم اینترنت. میام اون رنج ها رو اینجا مشخص میکنم یا ساب نت ها رو، میگم 192.168.2/24 اپلای میکنم. یه کپی میگیرم ازش، میگم 192.168.3.1 تا 192.168.300 اوکی میکنم. پس من یه ادرس لیست دارم که آدرس هایی که میخوام بهشون اینترنت بدم و اونجا مشخص کردم. برمیگردم تو این تب نتم، این رول دومم اصلا نمیخوام، اینو دیلیتش میکنم. اولی رو میام باز میکنم تا ادیتش کنم، اینو میبندمش. به جاش میام تو این قسمت سورس ادرس لیست، اون ادرس لیست رو انتخاب میکنم. من فقط یه موردی رو بگم، تو این ویدیو من قبلش اومده بودم روترم رو به نسخه 7 آپدیت کرده بودم. اگه نگاه کنین 7.6م. توی نسخه 6 این قسمت ادرس لیست، چه سورس ادرس لیست چه دستینیشن ادرس لیست، توی تب ادوانس هستش. اما توی نسخه 7 ادرس لیست ها رو جایی که باید انتخابش کنیم و آورده توی همین تب جنرال. اینو پس یادتون باشه که اگه شما نسخه 6 داشتین بعد برین تو تب ادوانس. اینو انتخاب میکنم، رو اپلای کلیک میکنم. پس من فقط یه رول نوشتم به جای اون 2 رولی که قبلا داشتم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.